کفر شرک در تعظیم مخلوق. تعظیم چی است که ما و شما وقتی که رکوع میکنیم سبحان ربی العظیم، این تعظیم میگه. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگه؟ عظموا ربکم. کی تعظیم بکنیم؟ ربکم. در اسلام سجده احترام نیست، چون رسول الله هم گفت که اگر سجده احترامی بود ما برای زنها میگفتم برای شوهر خود به حساب احترام سجده بکنن، اما سجده نیست، این حق نیست. در اسلام سجده احترام نیست، سجده عبادت است. ایاک نعبد و ایاک نستعین. رسول الله صلی الله علیه و سلم چه میگه؟ عظموا ربکم. کی تعظیم بکنیم؟ ربکم.